همه چی برای همیشه بین شما دو نفر تموم شده. دوستانی که کات کردن لطفا نیت قلبی کنید تا با هم جواب این سوال رو بپرسیم و ببینیم که آیا برای همیشه رابطتون کات شده یا خیر. خب چیزی که اینجا دارم براتون میبینم، خیلیاتون طرف مقابلتون باهاتون کات کرده و از ارتباط خارج شده و حتی این شخص شخصیتی داره که میدونید برگردوندنش به رابطه اصلا کار آسونی نیست و حس میکنید که این شخص برای همیشه تصمیم گرفته و برای همیشه این رابطه رو ترک کرده و از این رابطه رفته. و از طرفی ببینید خیلیاتون هم احساس میکنید که زیر سر دو فردی هستش که باعث شده که این ارتباط کات بشه، از بین بره و تموم بشه. و چیزی که من اینجا دارم برای یه سریاتون متاسفانه میبینم، ارتباط شما واقعا دچار کات دائم شده و حتی ممکنه که این شخص دوباره به سمت شما بیاد اما باز هم ارتباطتون به جایی نکشه و دوباره دچار کات بشین، یا حتی خیلیاتون تا الان کاتی وصلیاتون خیلی زیاد بوده و در کل پیام یا پیغامی که تاروت برای شما داره این هستش که این رابطه یک رابطه دوام آور نیستش و دیر یا زود کات میشه و در حال حاضرم شما در مسیر کات دائم قرار دارید. فکر تماس گرفتن، پیگیر شدن یا خواهش و التماس کردن به این شخص رو لطفاً فراموش کنید، چون دارم میبینم برای شما نتیجه عالی بخشی نخواهد داشت جز این که مدت زمان زیادتری به خودتون اختصاص میدید که غم و غصه بخورید یا حتی توی بلا تکلیفی قرار بگیرید و کاملا رابطه رو داره پوچ پوچ به ما نشون میده.